در غرب ایران و در منطقه کردستان تیراندازی ماموران مرزی در دو روز گذشته موجب کشته شدن یک کولبر و زخمی شدن شماری دیگر از کولبران و کسبه شده است. یک کولبر از اهالی پاوه نیست که برای به دام نیفتادن تغییر مسیر داده بود، بر اثر پرتاب شدن از ارتفاع کشته شده است. سوما صفاری خبرنگار آژانس خبری مکریان کردستان در مصاحبه اختصاصی با بخش فارسی صدای آمریکا جزئیات بیشتری را شرح داده است. بنا به گزارشات رسیده به دست ما، روز پنجشنبه 17 خرداد ماه تعدادی از کاسبکارهای مرزی به همراه اسبهاشون در ارتفاعات سپیلی زوشنوی در نوار مرزی ایران و کردستان عراق در کمین نیروهای مرزی افتادن، گرفتار شدن، که بعد از تیراندازی نیروهای مرزی به کاسبکارها یک نفر زخمی شده که یکی از اونها به بیمارستان ارومیه اعزام شده و در این حادثه 3 نفر دیگه هم به نامهای عبدالله رسول نژاد و اسماعیل و محمد پورسعید فرزندان عبدالله همگی از حوالی پیران شهر بودن که همکنون در زندان اشنوی بازداشت هستن. و لازم هست که عنوان کنم که در این حادثه تمام بارها و اسبهای اونها هم ضبط شده. در مورد بعدی هم که باز هم 17 خرداد ما اتفاق افتاد، در تعدادی از کاسبکارهای مرزی در منطقه پیران شهر باز هم در کمین نیروهای مرزی افتادند که در نتیجه این تیراندازی که ماموران تیراندازی کردن به کاسبکاران، متاسفانه یک کاسبکار به نام اسعد حسنزاده اهل روستای دای شیخی پیران شهر اعلام شده که جونش رو از دست داده و کشته شده، که نابوده متأهل و دارای 3 فرزند هست. و مواردی از این دست اتفاق افتاده که مورد بعدی هم یک کولبر هستش به نام صبور قادری، 47 سال اهل روستای نجار از توابع مرکزی پاوه، که به دلیل سقوط از ارتفاع جونش رو از دست داده متاسفانه در این حادثه. بر اساس آمارها در یک ماه گذشته دست کم 5 نفر در تیراندازی مرزبانان غرب کشور کشته شدند.